درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 31 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو هم روشن کنید. ثریا به ماهر زنگ میزنه که بیا اینجا، حال پدر بزرگت بد شده و وقتی که میرسن بهشون میگه فرمان رو گروگان گرفتن و 17 میلیون پول ازمون خواستن. ماهر وقتی که میره توی عمارت آقا اشرف رو میبینه و باهاش دعواش میشه. آقا اشرف هم حالش بد میشه و میفته توی مبل. فاطمه بهش میگه تو رو خدا بلند شد، تازه با هم آشنا شدیم، ترکم نکنین آقا اشرف. زاره میره به مادرش میگه من شنیدم که چی گفتین، که من دختر کورشاد نیستم. شما منو بازی دادین، از این به بعد مادری مثل تو ندارم و میذاره میره. کورشاد میاد برای مادرش و گلزار توضیح میده که اوزان برای گرفتن انتقام راشد اومده و از مادرش و گلزار میخواد که با اوزان از قبل صمیمیتر رفتار کنن. فقط به ساره خبر ندن که ذهنش به هم نریزه. خونه آصف خان آمبولانس خبر میکنن و آقا اشرف رو میبرن بیمارستان و فاطمه هم باهاش میره. گروگانگیرا به آصف خان زنگ میزنن و ماهر میگه جواب بده و بذار روی بلندگو. فرمان نشسته کنار آدمای قمارخونه و به خودش شک میزنه و میگه بابا جون اینا جفتمونو میگیرن میکشن. آدمای قمارخونه هم میگن یا پولو میدین یا پسرتون رو میکشیم. یه شماره حساب بهتون میدیم که مال خارج از کشوره. پولو اونجا واریز میکنیم. ماهر به پدر بزرگش اشاره میکنه که بگو فردا میدیم. فرمان به آدمای قمارخونه میگه خدا ازتون راضی باشه، کیفم کوک شد. یه چیزی بخریم بخوریم، منم این گریه هامو پاک کنم. ماهر شماره رو میده به کلانتری که ردیابیش کنن. آصف خان میگه این بچه پول از کجا آورد؟ من همه حساباشو مسدود کرده بودم. ثریا میگه من دیدمش. اومد خونه و رفت توی اتاقش و یه چیزی برداشت. ولی قرار بود که به شماها نگم. ماهر داره با صالح به سمت جایی که فرمان هست میره و آفت و ثریا هم جانفزا رو مجبور کردن که با ماشینش اونا رو به محل عملیات برسونه. جانفزا خیلی کند رانندگی میکنه و حواسش دائم پرت میشه. تیم ماهر به محل عملیات میرسن و آدمای قمارخونه میگن فرمان تو باید 5 میلیون ما رو بدی. فرمانم میگه باشه پولتون که دستم نمیمونه، آروم باشین. تیم ماهر میریزن داخل و ماهر میگه ما برای نجات تو اومدیم. فرمان میگه مگه من گفتم بیاین برای نجاتم؟ اگه میخوای منو نجات بدی بیا منو تیربارون کن. جانفزا مسیر رو اشتباه میاد توی خیابون یک طرفه و یه مردی بوق میزنه و میگه باید دنده عقب بری. چون جانفزا نمیتونه یه پسری میاد که کمکش کنه و جانفزا و ثریا پیاده میشن و پسرم ماشینو با آفت که توش قش کرده بوده میدزده. ماهر داره فرمان رو با خودش میاره. فرمان دعواش میکنه که چرا آدمای قمارخونه رو گرفتی؟ جانفزا زنگ میزنه و با مقدمه چینی میگه که ماشین دزدیده شده و آفت خانم هم توش بوده. ما داریم میریم همون کلانتری شما، تو هم بیا اونجا. پسر سارق داره با رفیقش صحبت میکنه که یه ماشین پیدا کردم، الان میارم قطعاتش رو باز میکنیم. که آفت یه دفعه به هوش میاد. اوزان با مادرش کلکل میکنه که حالا ساره میره همه چیزو به کورشاد میگه. هاندان میگه نه. اون از اینکه کلفت اونجا باشه خسته شده و دوست داره که دختر اون خونه باشه و چیزی نمیگه. مادر بزرگ و کورشاد از اینکه ساره نمیره خونش نگران میشن و میپرسن مگه چیزی شده. ساره میگه نه مگه اینجا خونه من نیست بابا. کورشاد میگه چرا دخترم، اینجام خونه توه، هر جا که دوست داری بمون. یه مردی به اسم جنید میاد جلوی خونه آصف خان و آصف بهش میگه من پیوندم و با شما 20 سال پیش قطع کردم. چرا اومدی اینجا؟ جنید میگه تو قطع کردی ولی نوت ماهر سعی داره پیوند رو وصل کنه. طبیعتا ما هم آرامشمون سلب شده. جانفزا و ثریا دارن گزارش دزدی رو میدن که ماهرم سر میرسه و میفهمه که اینا برای عملیات داشتن میومدن. شروع میکنه به دعوا کردن با جانفزا و ثریا پشت جانفزا در میاد که اون گفت من نمیتونم رانندگی کنم ولی مادر بزرگت مثل دختر کبریت فروش گریه کرد و اصرار کرد. جنید به آصف میگه تو باید یه کاری بکنی که ماهر پرونده های راشد رو بررسی نکنه. یادت باشه اگر نوت بخواد به ما نزدیک بشه ما هم از رگ گردن بهش نزدیکتر میشیم.
خانواده ماهر اومدن توی اتاقش که در میزنن و پسر سارق با آفت رو میارن. ثریا و آفت یواشکی فرمان رو میارن توی خونه و خورشید میاد میگه آصف خان از وقتی که یه نفر رو ملاقات کرده رفته توی اتاقش و خودش رو حبس کرده. ماهر و جانفضا رفتن رستوران و یکم با هم گپ میزنن و جانفضا از زمانی میگه که بچه بود و آرزو داشت که یه دوچرخه داشته باشه و پدرش براش نخریده بود. ماهرم از پدرش صحبت میکنه و از گورشاد ایراد میگیره که این چه وضعشه که برات پدری نکرده. جانفضا میگه ولی من فکر میکنم که تو پدر خوبی بشی. ماهر میگه آره اگر بچه‌مون پسر شد اسمشو میذاریم محمد. اگرم دختر شد اسم مادر تو مریم رو روش میذاریم. ولی الان به جای اینکه بخوایم روی بچه‌ای که نیست اسم بذاریم بهتره که بریم دست به کار بشیم چون که لک لک ها که بچه رو نمیارن. یکی از آدمای آصف یواشکی رمز صندوق آصف خان رو حک میکنه و اون فیلم کوچیک رو از توی صندوق بر میداره. ماهر و جانفضا وقتی برمیگردن سمت خونه آدمای جنید هم توی ماشین جلوی خونشون نشستن. صبح ماهر فلک رو خبر کرده که بیاد خونه رو ترتمیز کنه و فلک میگه من نامزدیم به هم خورد. طرف خیلی عصبانی بود. میخواد دستبندی که بهش هدیه داده بودن رو پس بده که جانفضا و ماهر قبول نمیکنن. فرمان از اتاقش میاد بیرون و پدرش رو توی فکر میبینه و هرچی میخواد باش ارتباط بگیره آصف خان میگه گم شو از جلوی چشمم برو کنار. فاطمه از بیمارستان به آفت زنگ میزنه که حال آقا اشرف بهتر شد و کلی با هم گپ زدیم و با هم خودمونی شدیم. ثریا میگه خدا کنه که اینا با هم جور بشن و دست از سر ما و فرمان بردارن. آخه مگه این فاطمه بچه دیگه ای نداره که گیر داده به فرمان ما؟ فرمان از توی راهرو حرفاشونو میشنوه و پیش خودش میگه یعنی چی؟ فاطمه چه ربطی داره به من؟ ماهر و صالح راجع به این صحبت میکنن که اوزان رفته بوده دیدن سلیم و ماهر میگه قضیه نبش قبر چی شد؟ فکر میکنم که اوزان اون از کشور خارج کرده به بهانه چاقو خوردن. یه نفر با لباس پستچی یه بسته برای جانفضا میاره و فلک تحویل میگیره. مرد پستچی زنگ میزنه به یه نفر و میگه قربان جعبه رو تحویل دادم. کورشاد و اوزان نشستن دارن با هم گپ میزنن و کورشاد میگه آره تمام شرکت ها من بسته شده. اوزان بهش پیشنهاد میده که بیا با هم دیگه کار کنیم و صادرات انجام بدیم. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنید. جانفضا داره با مادر بزرگش درد و دل میکنه و میگه من برم ببینم ساره این قهوه ها رو ریخت یا نه. هاندان میاد خونه مادر بزرگ و به ساره میگه باز داری اینجا هم کلفتی میکنی؟ به بابات گفتی جریانو؟ ساره میگه من که بابا ندارم. بذار به آقا کورشاد بگم که دخترش نیستم. بعد ببین چطور بهت حمله میکنه. جانفضا هم داره صحبتاشونو میشنوه. هاندان میگه تو اینو نمیگی. چون که من تو رو تو این خونه به جایگاهی در سطح اوزان و جانفضا رسوندم. تو از دختر کورشاد کلیمجی بودن خوشحالی. کورشادم که اهل دی ان ای گرفتن نیست. تو هم با پدرت خوب رفتار کن و اینجا هم راحت زندگی کن. بعد از رفتن هاندان جانفضا میاد پیش ساره ولی چیزی به روش نمیاره. فرمان و افسانه کنار ساحل قرار گذاشتن و افسانه میگه تو هنوز نمیتونی بچه خوبی باشی. چطور میخوای پدری بکنی؟ میگم نکنه واقعا فرزند خونده باشی. فرمان یکم به هم میریزه و افسانه میخنده و میگه بابا شوخی کردم. کورشاد اومده پیش ماهر و جریان و اوزان رو تعریف میکنه و ماهر میگه من شک دارم که سلیم زنده باشه. درخواست نبش قبر دادم. راستی فردا رو یادت نره. کورشاد میگه باشه. یه نفر رو فرستادم دنبال اوزان که پیگیرش باشه. ولی چرا فردا من باید همچین چیزی رو بخرم برای جانفضا؟ ماهر میگه حالا یه چیزی ازت خواستم ها. فرمان مسواک پدر و مادرش رو برده آزمایشگاه که تست دی ان ای انجام بده. فلک میاد کلانتری سراغ ماهر رو میگیره و صالح میگه ماهر امشب یه جایی مهمونی دعوته. بیاین با من صحبت کنی. ماهر جانفضا رو آورده شام کاری و صاحب رستوران با جانفضا آشنا در میاد. فلک اومده که از نامزد سابقش شکایت کنه
که جلوی راهش رو میگیره و کتکش زده. ساله هم بهش دلگرمی میده و میگه من کنارت هستم و نمیذارم آسیب ببینی. دادخواست شکایت برات آماده میکنیم. ثریا داره برای جانفضا هدیه کادو پیچ میکنه که آفت خبر میاره که آقا اشرف و فاطمه فردا عقد فوری میکنن. جانفضا و ماهر وقتی برمیگردن آصف خان و جلوی در خونه‌شون میبینن و دعوتش میکنن داخل. آصف خان اومده به ماهر پیشنهاد بده که ثروتش و کارخونش رو به نامش کنه و ماهر هم از کارش استعفا بده و امپراتوری پدر بزرگش رو ادامه بده. جنید به اوزان تذکر میده که اول گوگچه رو گم کردی، بعدم که ارتباطت با سلیم لو رفته. بهت هشدار میدم یه اشتباه دیگه از طرفت نمیخوایم. فکر ماهر به هم ریخته و به جانفضا میگه من نمیخوام بعد از این همه مدت که تلاش کردم دست از کارم بکشم. جانفضا میگه تو هر کاری که فکر میکنی لازمه انجام بده. هر جایی که فکر میکنی لازمه میریم و منم همیشه کنارت هستم. صبح جانفضا میخواد بسته‌ای که رسیده رو باز کنه که ماهر میگه بیا بریم و عجله داریم. ساله فلک رو میرسونه جلوی در خونه و بهش میگه خیلی مراقب خودت باش. اینم شماره من. کاری داشتی زنگ بزن. ساره به ساله زنگ میزنه و میگه گفته بودم که زود بیا. عجله کن بیا. خانواده کورشاد دارن وسایل پیکنیک رفتن و مهیا میکنن و ثریا هم همینطور. ماهر جانفضا رو میبره کنار دریا که یه کمپرم اونجا هست. میگه بیا بشینیم اینجا صبحونه بخوریم و تو برامون چایی بریز. از سمت جنید به آصف خان زنگ میزنن و تحت فشارش میذارن که باید 90 استعفا بده یا اینکه بیخیال پرونده ها بشه. 1 هفته بهت مهلت میدیم وگرنه مسئول اتفاقاتی که میفته نیستیم. ماهر و جانفضا کنار ساحل دارن خوش میگذرونن که خانواده‌شون میان و کورشادم یه دوچرخه قرمز برای جانفضا خریده. جانفضا خیلی خوشحال میشه و از پدرش تشکر میکنه و از ماهرم همینطور. ولی ساره یکم توی خودش میره و با حسرت به جانفضا نگاه میکنه. آصف خان به ماهر زنگ میزنه و میگه فردا شب بیا با هم صحبت کنیم. ماهر میگه ولی من نظر مثبتی از این که بخوام پلیس بودنم رو کنار بذارم ندارم. به آخر یه پرونده‌ای رسیدم. میخوام روی اون کار کنم. آصف خان میگه من میترسم تو هم مثل پدرت بشی. این شغل دشمن زیاد داره. ماهر میگه من افتخار میکنم که مثل اون شهید بشم. ممکنه فکر کنی که دارم توی نیمه راه ولت میکنم ولی من نمیخوام همچین مسئولیتی رو به گردن بگیرم. من زندگیم رو دوست دارم و مسیر خودم رو میرم. فرمان و ثریا برگشتن خونه و فرمان داره به ثریا میگه من سریع باید افسانه رو بردارم ببرم عقد کنم. این بچه داره به دنیا میاد و نامشروع میشه. این حرفا رو آصف خان هم میشنوه. جانفضا و ماهر کنار ساحل با هم تنها موندن و دارن به موزیک گوش میدن. صبح آصف خان رفته افسانه رو صدا کرده که بهش پیشنهاد بده 30 میلیون و یه خونه بهت میدم فقط باید از اینجا بری. افسانه میگه پس نوتون چی میشه؟ اگر من برم که دیگه نمیتونین اونو ببینی. آصف خان میگه بچه زنی مثل تو هرگز نمیتونه نوه من باشه. افسانه میگه ولی من قبول نمیکنم. آصف خان میگه بله تو به پول بیشتری چشم دوختی که با پسر من ازدواج کنی. افسانه میگه من نه پسرتون رو میخوام نه پولتون. ارزونی خودتون. با پسرتونم ازدواج نمی کنم و به کسی هم نیاز ندارم. بچم رو به دنیا میارم و مثل یه شیر خرجش رو میدم. وقتی بلند میشه که بره توی خیابون یه ماشین بهش میزنه. ساله به ماهر خبر میده که کسی که توی قبر سلیم هست خودش نیست. فرمان جواب آزمایش رو میگیره و متوجه میشه که دی ان ایش با آفت و آصف همخونی نداره و بچه اونا نیست. افسانه رو میارن بیمارستان و آصف خان هم پشت سرش میاد و به دکتر میگه من از بستگانش هستم. وضعیتش چطوره؟ دکتر میگه بچه برای به دنیا اومدنش زوده ولی باید خارجش کنیم. وضعیتش وخیمه. کورشاد اوزانو داره تعقیب میکنه و از آدمش میپرسه این هر روز میامده اینجا؟ اونم میگه بله هر روز این مسیر رو میامده.
جانفضا به ماهر زنگ میزنه و میگه من میخوام برم خرید کنم که همون موقع زنگ خونه‌شون رو میزنن و یه نفر میاد و میخواد به زور جانفضا رو ببره و ماهر هم صدای جیغ‌های جانفضا رو میشنوه. میدوه میره به تیم پلیس خبر بده و جانفضا هم میاد داخل خونه و اون مرد هم به دنبالش. اوزان وارد یه خونه‌ای میشه و کورشاد هم توی ماشین جلوی در خونه میشینه که ببینه اوزان برای چی میامده اونجا. ماهر به تمام واحدا خبر میده که اگر کسی نزدیک خونش هست برن اونجا. بچه افسانه رو به دنیا آوردن و به خاطر اینکه ریه‌هاش ناقصه میخوان ببرن بذارنش زیر دستگاه. آصف خان وقتی نوش که دختر هست رو میبینه شروع میکنه به گریه کردن. ماهر با تیم پلیس میرسن جلوی خونه و میبینن از جانفضا خبری نیست. برای ماهر پیام میاد که اگر میخوای زنت رو بگیری تنها به لوکیشنی که میفرستیم بیا. کورشاد از ماشین پیاده میشه و میره در خونه اوزان رو میزنه. وقتی وارد میشه میبینه اوزان داره با دخترش وقت میگذرونه که نوه کورشاد میشه. ماهر تنها به لوکیشن میره و وارد یک کارگاهی میشه. یکم جلوتر که میره میبینه جانفضا دست بسته و بیهوش روی زمین افتاده. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.